ما یکی از هدفهای نظام جمهوری اسلامی رو که تعریف کردیم عبارت است از ایجاد تمدن نوین اسلامی. یکی از اهداف نظام جمهوری اسلامی و اهداف انقلاب اسلامی ایجاد تمدن نوین اسلامی است. تمدن اسلامی با نگاه به ظرفیت‌های امروز و حقایق واقعیات. این کار جز با اتحاد شیعه و سنی امکان پذیر نیست. این رو تنها یک کشور، یک فرقه نمیتونه انجام بده. این بایستی همه با هم همکاری کنن.